رول برینگ ها و بول برینگ ها از چه ابزاری استفاده میکنیم؟ بعضی سوال میپرسن. یک ابزار مخصوص برای این کار وجود داره، تولید شرکت اسکایف. همیشه با پرس جا زد، هم با ابزار مخصوص شرکت اسکایف. لقمه هایی داره به علاوه سیلندرهایی که برای این لقمه ها قرار میگیره. یه چکش هستش. ابزاری که استفاده میشه این ابزار هست، TMFT 36. لقمه های مختلف، ما بول برینگ ها رو با سایزهای مختلف با این لقمه ها نصب میکنیم. تولید شرکت اسکایف.